مدیریت سرمایه یه مفهوم بسیار ساده است ولی رعایت کردن و پایبند بودن بهش به شدت سخته و دلیل تمام ترس‌ها، شکست‌ها، طمع‌ها، لیکوید شدن‌ها و پول از دست دادناتون تو مارکت همینه. درود به قسمت دوم آموزش ترید ارز دیجیتال از 0 تا 100 خوش اومدید. استقبالاتون از قسمت اول بی‌نظیر بود و کلی انرژی گرفتم. دم همتون گرم. همه کامنتاتون هم خوندم. همونجور که میدونید این آخرین دوره آموزشی که من میسازم و البته کامل ترین و بروزترینش و یه جورایی دیگه میخوام بازنشسته بشم، ولی میتونم بهتون قول بدم که این دوره شما رو تبدیل به یه تریدر حرفه‌ای میکنه و تا پایان دوره یه دید مالی جدید اصلا چه تو زندگیتون چه تو بازار مالی به دست میارید. تو قسمت اول پیشنهاد میکنم حتما برید ببینیدش، با جزئیات ببینید تا با مفاهیم این دوره آشنا بشید، حوصله به خرج بدید برای آموزش دیدن، سرمایه گذاری کنید رو خودتون، وقت بذارید با جزئیات و با دقت ببینیدش. اکانت ساختیم، با مفاهیم پلتفرم سروش آشنا شدیم، با قابلیت هایی که داره، اکانتمون هم شارژ کردیم و آماده ترید شدیم. ولی الان قبل از این که ما اصلا شروع به ترید و معامله کنیم باید یاد بگیریم که برای پولمون برنامه ریزی کنیم. اشتباه بزرگی که خیلی ها میکنن اینه که سریع اکانت شارژ میکنن و میرن تو بازار. همچین چیزی نیست، این غلطه. تو این قسمت مدیریت سرمایه رو به سبک میلیونرها یاد میگیرید. بچه‌ها حرفه‌ای و مبتدی نداره. خیلی تریدر حرفه‌ای ان ولی به خاطر عدم مدیریت سرمایه سوداشون رو از دست میدن. پس با دقت این قسمت رو ببینید. اگر که متوجه نشدید چند بار ببینید. اگر که سوال مهمی پیش اومد کامنت کنید. کامنت ها رو من نباشم ادمینا میخونن و سعی میکنیم این دوره رو چون آخرین دوره است تا میتونیم پشتیبانی کنیم تا جایی که میتونیم. پس با دقت ببینیدش، نوت برداری کنید تا برای خودتون یه پلن مالی و مدیریت سرمایه حرفه‌ای داشته باشین. مدیریت سرمایه من که تو این سالها در واقع آموزش دادم برای خودم همیشه جواب داده، برای 10,000 هزار نفری که از من آموزش گرفتن هم جواب داده. آموزش‌های من هم همیشه رایگان بوده و توی فضا مجازی همیشه هست، همه جا هست. بریم با هم مطالبی که توی این قسمت قرار یاد بگیریم رو بررسی کنیم. مطالبی که در این قسمت یاد میگیریم اینا هستن: یک، انتقال دارایی‌ها با کارمزد صفر از تراست والت یا والت‌های وب تری به صرافی سروش و برعکس و مدیریت سرمایه شناور و سرمایه هولدمونه که خیلی مهمه. دو، مدیریت سرمایه کلی، یعنی کل سرمایه که و دارایی‌هایی که تو زندگیمون داریم رو یاد میگیریم چه جوری منیج کنیم. سه، مدیریت سرمایه در اسپات رو یاد میگیریم که خیلی مهمه. 4، مدیریت سرمایه در فیوچرز رو فقط بهش اشاره میکنیم ولی در قسمت مدیریت ریسک و سرمایه فیوچرز مفصل‌تر بهش میپردازیم. 5، مفاهیم سبدگردانی و ریبالانسینگ رو یاد میگیریم و یاد میگیریم سبد هولدمون رو کی ریبالانس کنیم، یعنی تبدیل کنیم به یه ارز دیگه. و 6 که مهمتر از همه است، یه سبد هولد اثبات میان مدت و بلند مدت با هم اصلا میچینیم واقعی و دسته‌بندی های مهم این سبد رو با هم یاد میگیریم. و در آخر سوالات پرتکرار و متداول قسمت قبلی رو که تو کامنت ها پرسیدید با هم پاسخ میدیم. بریم با هم شروع کنیم. خب بچه‌ها وارد سروش اپ میشیم، به قسمت ولت میدیم و تو این بخش میخوام نقل و انتقال با ولت وب تری رو بهتون یاد بدم. چرا؟ چون خیلی‌ها سوالشون اینه که آقا چجوری پولامون رو بیاریم تو اسپات تو سروش اپ شروع به ترید کنیم، مثلا ما تو صرافی‌های دیگه پول داریم و فی تراکنش ها بالاست. خب بهترین راهکار و کم هزینه ترین اینه که از ولت وب تری استفاده کنید. این آموزش با این پیش‌فرض ساخته شده که شما ولت وب تری دارید، یعنی حداقل یه تراست ولتی، یه متاماسک چیزی دارید و میدونید ولت وب تری چیه. اگر نمیدونید که تراست ولت رو از اپ استور یا گوگل پلی استور دانلود کنید. حواستون باشه سایت‌های جعلی ممکنه زیاد باشه. فقط از اپ استور یا گوگل پلی استور دانلودش کنید و نصب کنید و باش کار کنید. آموزشش هم تا دلتون بخواد تو یوتیوب هست. این نکته مهمیه و تنها نکته امنیتی که باید رعایت کنید اینه که وقتی دارید ولت میسازید یه 12 کلمه امنیتی بهتون میده که مختص اون ولته، یا بهش میگن کلید خصوصی. اون دسته هر کی بیفته ولتتون رو خالی میکنه. یعنی اگه منم ازتون اون رو درخواست کردم بدونید اون من نیستم، یه نفره که با آیدی فیک من با مشخصات من داره ازتون سوء استفاده میکنه. پس اون
مثل رمز گاف صندوقتونه، به هیچ کس نباید بدین، اسکرین شات هم نگیرید ازش، بهتره. حالا تو بحث امنیت و تو قسمت‌های بعدی که راجع به روش‌های کلاهبرداری و امنیت، چه مبتدی چه خیلی روش‌های پیچیده و پیشرفته میخوام بهتون یاد بدم، این نکات رو بهتون میگم. ولی یه تراست والت ما فرض میگیریم که شما دارید. ببینید این تراست والت منه. تنها راهکاری که من میتونم بهتون ارائه بدم اینه که پولاتون رو وقتی که میخواد بیارید تو صرافی سروش ایکس باش ترید کنید، کم هزینه ترینش اینه که کل توکن ها رو تبدیل کنید به تتر، یعنی بفروشید، بریزید تو تراست والت تحت شبکه BNB اسمارت چین یا BEP20 BEP20. ببینید اینجا تتر رو تو تراست والت که سرچ میکنید تمام شبکه هاشو میاره، یعنی تمام این شبکه هایی که میبینید تتر رو ساپورت میکنن، ولی من اولی رو فعال کردم که شبکه BNB اسمارت چینه. چرا؟ چون با کارمزد تقریبا نزدیک به 0، یعنی زیر 10 سنت میتونید راحت توش نقل و انتقال انجام بدید. پس من الان میخوام بیام $1000 رو انتقال بدم به والت اسپاتم توی سروش و شروع به ترید کردن کنم. وارد اپ سروش میشیم، به بخش وب تری میریم و اینجا کانکت رو میزنیم. کل والت های وب تری رو ساپورت میکنه. حالا من خودم با تراست والت و متامسک کار میکنم. تراست والت رو انتخاب میکنم و رمزم رو میزنم. نکته، اگه اینترنتتون ضعیف باشه این پاپاپه که نوشته کانکت اپ این دیر میاد بالا، یعنی باید صبوری کنین. نکته بعدی، با آی پی داخل کلا تراست والت و وب تری کانکت کار نمیکنه. این بخش اپ نیازه که آی پی تون رو عوض کنید تو این بخش فقط، نه تو بخش های دیگه. کانکت رو میزنم. خب کانکت انجام شد، برمیگردم به سروش و والت منو شناخت. میبینید که موجودیام هم آورد. نکته بعدی، این فقط رید آنلیه، یعنی میتونه بخونه، فقط خواندنیه. تو دنیای بلاک چین هر کسی این آدرس والت، مثلا این آدرس والت منه، آدرس والت تترمه تحت شبکه BNB اسمارت چین، هر کسی این آدرس رو داشته باشه کپیش کنه میتونه کل موجودیایی که من تو این والت دارم ببینه. یعنی چیز عجیبی نیست. سروش نمیتونه تراکنشی انجام بده، تراکنش فقط تو والت شماست، با تایید شما انجام میشه. اینو خواستم بدونید. فعلا ارزهایی که ساپورت میکنیم و بر بستر شبکه BNB اسمارت چینن و فعلا اینان، ولی ارزهای بیشتر رو تو شبکه BNB اسمارت چین ساپورت میکنیم و شبکه‌های دیگه مثل سولانا و شبکه‌های پرکاربرد دیگر رو هم مثل ترون و اینا. ترون البته خیلی گرون شده و دیگه به درد نمیخوره، ولی شبکه‌های ارزون دیگر رو هم اضافه میکنیم که نقل و انتقال راحت بشه. خب من میخوام الان $1000 رو از تراست والتم بیارم توی اسپات والتم. اینجا ببینید موجودی ندارم برای ترید کردن، بیارم اینجا و مدیریت سرمایه رو روش شروع کنیم. اینجا اگر همین به اضافه رو بزنم 2 نوع دپازیت به من میده. یک دپازیت مستقیم که آدرس والت به من میده تو صرافی سروش و بهش پول میزنم، همون تو جلسه قبلی آموزش دادم. 2 وب تری ترانسفر. خب به قسمت ترانسفر که میرم اینجا میگه از from تراست والت به اسپات والت. کدوم والت؟ این والتی که کانکت شده. میخوام چه ارزی؟ ارز رو انتخاب میکنم، مثلا USDT. میخوام 1000 تتر جابجا کنم. برای اینکه گیج نشید این میانبرش اینجا هم هست. حالا من از والت اسپات، از قسمت اسپات رفتم توش، ولی این میانبرش تو خود وب تری والت این دکمه ترانسفر است، یعنی فرقی نداره. پس میخوام تتر رو 1000 تا میزانشه انتقال بدم از تراست والتم به اسپات والت سروش. اسپات یعنی چی؟ یعنی جایی که ما میتونیم پول بریزیم توش و شروع به خرید و فروش کنیم، بخریم، هولد کنیم، بفروشیم. به میگن اسپات، ترید اسپات. خب ترانسفر رو میزنم، وارد تراست والت میشم. این پاپاپیه که بهتون گفتم میاد بالا و میگه سروش میخواد یه تراکنشی انجام بده، فی هم نشون میده. کانفرم رو میزنم، دوباره رمز تراکنشم هم تو تراست والت فعال کردم و همین دوباره ازم رمز خواست. خب تراکنش رو ثبت کردم، منتظر میمونم تا انجام بشه. ببینید موجودیم کم شد، 1000 تا در حال انتقاله. هنوز حالا تو تاریخچه یه ذره با تأخیر میاد. اگه برگردم به سروش، اینجا توی والتم میبینید که 1000 تا داره میاد و پندینگه. خب همچنان منتظرم. اینجا ببینید یه تب دیگه هم داریم، تب اسپات، و اومد $1000
نشست و من دیگه الان میبینید اینجا هم ساکسس شده و اگر به تب ترید برم میبینید که $1000 موجودی دارم. خب بریم تو بخش بعدی. برای این $1000 یه سیستم مدیریت سرمایه حرفه‌ای پیاده سازی کنیم و فرض ما بر اینه که شما فقط $1000 پول داری یا $100 یا $100 میلیون فرقی نداره، ولی تو این آموزش فرض میگیریم فقط $1000 داری و میخوام بهتون یاد بدم که چطور منیجش کنید و آروم آروم با فعالیت حرفه‌ای تو این بازار همین 1000 تا رو بکنید چند برابر و تبدیل بشه به سرمایه‌تون. بریم ادامه آموزش. خب بچه‌ها، پلن من برای مدیریت سرمایه چیزیه که خودم تجربهش کردم و بهش رسیدم و به هزاران نفر که آموزشش دادم تو این سالا همه ازش نتیجه گرفتن. خواهشی که دارم، به هیچ عنوان، ببینید تو چشمای من نگاه کنید، به هیچ عنوان از این پلن خارج نشو. بریم ببینیم چی هست. یک کیف پول $1000 داریم که تو قسمت قبلی، تو بخش قبلی شارژش کردیم و الان آماده تریدیم. حالا مدیریت سرمایه من اینجوریه. ترید اسپات هم 30%، یعنی 30% از این $1000 رو میذارم برای اسپات. ترید در فیوچرز 30%، 30% رو میذارم برای فیوچرز، 30% همیشه نقدم، یعنی $300 اسپات، $300 فیوچرز، $300 همیشه نقدم و ولت جاری برای هزینه، برای خرج کردن، برای وسیله مثلا خریدن، چه میدونم میخوام یه چیزی رو آپگرید کنم، یه محصول جدیدی بخرم برای اتاق کارم، هرچی، برای سفر، هرچی، بهش میگم ولت جاری 10% در گردشه. یه جورایی خرج میشه و دوباره جایگزین میشه، خرج میشه جایگزین میشه. بریم ببینیم با اون 30% اسپات چیکار میخوایم بکنیم. خب تو اسپات ما توی این مثال $300 داریم. سرمایه شناور اسپات هم میشود 30%، یعنی $100 برای هولد میان مدت. تقریبا هولد میان مدت یعنی چی؟ یعنی تریدای منو دیدید دیگه، توی این مدت مثلا رو لینک توی 6 ماه گذشته 4-5 بار ترید زدم، هی نوسانات خوب گرفتم، رفته مثلا از 13 گرفتم رفته 22، دوباره برگشته از 9، از 6 ماه پیش از 9 گرفتم، رفته یه بار تا 20 برگشته، دوباره رو 13 گرفتم رفته مثلا تا 22 برگشته، دوباره همینجوری هی نوسان. بعد یه دفعه مثلا 13 رو که شکونده از 15-16 گرفتیم رفته تا 26 27 تا 29 و این میشه سرمایه شناور من رو اسپات، روی ارزهایی که میام مدت میام میگیرم و هولدشون میکنم، رو کف ها میخرم، برام اصلا مهم نیست، رو صفحه هم اوردر فروش هم گذاشتم. حالا چارتش هم وقتی که بازار میرسه به اون لول ها چک میکنم و به موقع خروج میکنم. پس سرمایه یا هولد کوتاه مدت همه و میان مدت همه ببخشید و میتونم رو هر ارزی تقریبا برم، ولی بیشتر ارزهایی که نوساناتش رو میشناسم و حالا میدونم که مثلا سقف و کفاش مشخصه دیگه، اونو یاد میگیرید که چجوری یه سقف و کفی رو شناسایی کنید و خیلی ساده، چون ما میخوایم ترید بلند مدت یا میان مدت کنیم، روزانه نمیخوایم ترید کنیم، بررسی عجیب غریبی نیاز نداریم. سقف و کفا رو اگر همین الان برید چارت مثلا لینک، اتریوم و بیت کوین، هر ارزی رو برید میان مدت تو 6 ماه گذشته ببینید، قشنگ سقف و کفاش مشخصه و دقیقاً شما میتونستید با همین روش تو این 6 ماه کلی سود کنید. پس سرمایه شناور اسپات. سرمایه قفل شدم همیشه قفله، یعنی تو ولت همه توکن ها من و معمولاً دارایی اصلیمه. یعنی مثلا مثال میزنم، یه نفر تصمیم میگیره دارایی اصلیش سولانا باشه، یه نفر تصمیم میگیره اتریوم باشه، یکی میخواد بیت کوین باشه. دارایی اصلی من، یکی میتونه 5-6 تا توکن رو دارایی اصلی کنه، مثلا سولانا و بیت کوین و اتریوم و نمیدونم آدا و ایکس آر پی رو بیاد این مارکت کپ بالا رو دارایی اصلیش کنه. پس سرمایه اصلی من این روشیه که مثلا دولت آمریکا، دولت چه میدونم آلمان، کمپانی های بزرگ مثل ماکرو استراتژی، نمیدونم مثل گری اسکیل، مثل هر چی کمپانی که میبینید تو این حوزه فعالن، این استراتژی اوناست. یعنی میان دارایی‌های اصلی رو همیشه تو سبدشون هولد میکنن و با اون سرمایه شناور اثبات میرن رو شت کوین ها، میرن روی مم کوین ها، میرن رو کوین هایی که اصلا نوسانات سنگین دارن، میرن تو ترید های کوتاه مدت بلند مدت و سودشون رو دوباره میارن. چیکار میکنن؟ انباشت میکنن. چی رو انباشت میکنن؟ همون دارایی‌های اصلی.
هی آروم آروم رو هر قیمتی با سودهاشون انباشت میکنن. اصلا براشون مهم نیست چه قیمتی، هر قیمتی باشه تو دوره‌های زمانی منظم انباشت میکنن، مثلا هر ماه مثال. پس سرمایه قفل شده هم مشخص شد و سرمایه همیشه نقدم تو اسپات که $300 آوردیم تو اسپات، $100 رفت برای ترید های میان مدت یا پر ریسک یا میم کوین یا هر چی تو اسپات، $100 رفت برای سرمایه قفل شده و انباش، $100 هم همیشه نقدم. نقد برای چی؟ کی با این $100 من اقدامی انجام میدم؟ زمانی که بازار بره تو کفهای مثلا هفتگی، بره منفی 50% اصلاح بخوره. مثلا رو سرمایه شناورم یه ارزی رو خریدم، مثلا رو $100 خریدمش، میاد اصلاح میخوره میشه $50. خب اونجا جایزه، یعنی اونجا بهترین زمانه که من بیام از سرمایه همیشه نقدم یه مقدار خرید کنم. یه وقتایی بازار انقدر اصلاح میخوره، مثل همین کفایی که بیت کوین رفت مثلا شد $15,000، اون $300 اون ببخشید 30% همیشه نقدم بود که تو کل سرمایه‌ام بود، اونم میارم آروم آروم پله‌ای ورود میکنم. پس همیشه نقده ولی سالی یه بار ممکنه یه کارایی باش بکنیم. خب بریم جمع‌بندی. $300 از ولتی که داشتم $1,000 آوردم تو اسپات، 30% رفت برای سرمایه شناورم، 30% سرمایه قفل شدم و همیشه هم 30% نقدم که بهتون گفتم تو اصلاحات برای میانگین کم کردم، برای دیگه لبل های طلایی که مارکت میبینه ازش استفاده میکنم. بریم سراغ سرمایه فیوچرز ذره مفصله و توی فیوچرز، توی بخش فیوچرز بهتون حتما آموزشش میدم، ولی دقیقا همینه. $300 از اون $1,000 آوردم که 1/3 کل سرمایه‌ام تو کریپتو بوده رو آوردم، دوباره $100 میذارم برای پوزیشن های با ریسک 1 یا 2%، یعنی یه پوزیشن با اون $100 باز میکنم، اون $100 بکاپ میشه، میرسیم بهش زیاد واردش نمیشم، با ریسک 1%، یعنی ممکنه اگه محاسبه پوزیشن سایز کنم یا مارجین یا اون مقداری که قرار ببرم تو معامله ممکنه $30 بشه یا $20 بشه، یعنی $20 میبرم توی معامله که اگه استاپش خورد نسبت به اون $100 که دارم درگیر میکنم چقدر ضرر بدم؟ نهایتاً 1% یا 2%، یعنی $1 یا $2 بهش میرسیم. یه ذره الان توضیح بدم گیج میشید، نگران نباشید. یکیش هم میذارم برای شکارهای هفته‌ای، $100 رو میذارم برای شکارهای هفته‌ای. مثلا دوج کوین اومده یه کفو دیده اسکلپ میکنم باش، یه کفو دیده اون $100 اول برای پوزیشن های روزانه، اصلا برام مهم نیست، من با ریسک 1% اصلا برام مهم نیست کجای مارکتیم، شورت لانگ هر پوزیشنی بیاد میگیرم، استاپش بخوره 1% ضرر میدم. یکی $100 رو میذارم برای شکارهای هفتگی و روزانه. چجوری؟ دوج کوین میاد مثلا یه کف روزانه رو میبینه سری 10% یا 5% پامپ میشه، من اون کف اوردر میذارم، بازم با ریسک 1 یا 2%، یا رو سقف‌ها همینجور اوردر میذارم. پس یه ذره بلند مدت تر پوزیشن هام. یه بخشیش هم که $100 میبرم تو معاملات کراس به امید اینکه که احتمال داره اصلا از بین بره، ولی توی حساب دیگه باید باشه، دقت کنید بهتون آموزش میدم. میبرم تو معاملات کراس چیه؟ تو بخش فیوچرز میفهمید، به امید اینکه بلند مدت بتونم روی پوزیشن بمونم، مثلا 2 ماه 3 ماه 6 ماه یه لگی سعودی بلند مدت رو بگیرم و سرمایه کلیمو ارتقا بدم. ممکنه هم لیکوید بشه، ولی یه تنظیماتی بهتون یاد میدم که به هیچ عنوان لیکوید نشه و لیکوید پرایس شما همیشه صفر باشه، یعنی بازار بره نابود شه هم شما لیکوید نشی، مگه اینکه صرافی دیگه به هر دلیلی مثلا فاندینگ ریت بیاد اضافه بشه و چه میدونم اون فیه هر 8 ساعت یه فی صرافی‌ها میگیرن دیگه، بیاد اضافه بشه و اون باعث شه که این اتفاق بیفته که خیلی ناچیزه نسبت به سرمایه شما، یعنی هیچ وقت لیکوید نمیشه. خودم این تجربه رو کردم و بهم جواب داده، ولی خیلی تجربه میخواد و خیلی دقیق باید انجامش بدی، به دور از احساسات. ببینید این پلن هیچ احساسی توش نیست، همش جمع و تفریق و محاسباته، احساسات ما اینجا نداریم. پس فیوچرز هم مشخص شد. سرمایه همیشه نقدم که $300 با چیکار میکنم؟ بالا توضیح دادم، دوباره جمع بندی میکنیم. سبدگردانی سالانه میکنم
و میانگین کم میکنم. مثلا یه سری ارزها تو ضررن، 50% اگر رفتن تو ضرر، من مجازم که بیام این سرمایه همیشه نقدرم یه کمکیشو درگیر کنم، بازم 30%. یعنی همیشه اینم خودش باید یه مدیریتی روش بشه که همیشه من نقدینگیمو حفظ کنم، چون راز بقام تو مارکت نقدینگی منه. مورد بعدی، رزرو برای فرصت‌های طلایی بازار، پیش فروش‌های معتبر یا هر چی. میام مثلا 1/3 رو بعضی وقتا میبرم توی مثلا یه پیش فروش خفنی میخواد بیاد، یه چه میدونم یه ایردراپ خفنی میخواد بیاد، اگر که نقدینگی نیاز داشته باشه صرف اون میشه. و نکته‌ای که باید همیشه تو این بخش رعایت کنم اینه که سریعا باید ریبالانس بشه، یعنی تتر بشه. یعنی وقتی میره تو معامله توی هر جایی باید ریبالانس بشه، یا اگر که میره ضرری بهش میخوره باید سریع من جایگزینش کنم از سودهام، از هر چی. با این فرمولی که بهتون گفتم که هیچ وقت اینو از دست نمیدید، چون زمانی که بازار هم خیلی بخواد بریزه، شما وقتی با این نقدینگی میانگینی کم میکنید سریعا برمیگردید تو سود یا حداقل یر میشید. ولی این قانون رعایت کنید که این راز بقای شماست، اینو همیشه باید شما حفظش کنید و بیشترش کنید. نکته بعدی اینه که این سرمایه نسبت به کل سرمایه شما باید بیشتر شه. یعنی الان مثلا سرمایه من $1000، این شده $300، ولی اگر سود کردم، رشد کردم، شد مثلا سرمایه‌ام $2000، این دیگه نباید $300 بمونه، این باید 2 برابر شه دیگه، چون سرمایه‌ام یعنی همیشه 30% سرمایه‌مه. به این نکته دقت کنید و به درصدها احترام بذارید. تو کریپتو درصد بسیار مهمه، همه چی رو درصد هست. پس این فرمول چه برای سرمایه $1,000,000 چه برای سرمایه $1000 همینجوری کار میکنه، چون درصدها ثابتن، 30%. امیدوارم که این بخش به دردتون خورده باشه و از امروز شروع کنید یه پلن قوی و حرفه‌ای برای خودتون طراحی کنید و آماده بشید برای ترید کردن. خب بریم یه سبد اثبات کوچولو با همین فرمول با سرمایه $1000 برای خودمون بچینیم و این قسمت دوم رو دیگه با هم ببندیم. بچه‌ها داخل اپلیکیشن سروش بخش ترید مربوط به معامله است دیگه. اینجا اثبات داریم و فیوچرز که فعلا تو تست خصوصیه. اثبات فعاله و میتونید توش خرید و فروش کنید، هر ارزی رو بخرید، نگه دارید، بفروشید. خب من چون سرمایه $1000 کمه میام چیکار میکنم؟ میام ارز اصلی که میخوام تو سبدم داشته باشم رو XRP در نظر میگیرم. اوکی؟ میام چیکار میکنم؟ میام $100 رو از این سبد در واقع هولدم میذارم رو XRP، ولی کجا میخرم؟ $50 همین جایی که هست میخرم، رو همین مارکت. ببینید این اوردر بوکه، فروشنده ها بالان، این قرمزان، خریدارها هم اینان و خود صرافی داره این اوردرها اینا رو با اسپرد خیلی کم با هم سریع مچ میکنه و میبینید نقدینگی به شدت بالاست و به راحتی میتونید در واقع معامله کنید توش. رو چارتش هم اگر برید مثلا ریپل الان $51 میلیون تو صرافی سروش، حجم معاملات 24 ساعتشه که نقدینگی خیلی خوبیه. خب اصلا برام مهم نیست الان قیمت کجاست، چارت کجاست، اصلا مهم نیست، چون که تقریبا میتونیم بگیم که ریپل یه سقفی رو زده و میتونه به حرکتش ادامه بده. اگر هم بخواد بریزه من یه اوردر مثلا رو محدوده 2.6 میذارم، الان $50 رو اینجا میخرم، $50 اوردر میذارم بس برای محدوده 2.6 اینجا قیمت رو وارد میکنم، 2.6 $50 خودش میزانش رو محاسبه میکنه، میشه 19 تا ریپل. اونم خرید، اون در واقع اون پوزیشن اولم رو برداشت اوردرشو. خب میام $50 بعدیم هم اوردرشو میذارم و این باز میمونه، اگر بیاد برسه به اونجا خودش خرید رو انجام میده. ارز بعدی که میخوام روش خرید کنم این میشه انباشتم، اون سبد هولدی که سرمایه اصلی میخواد بشه. ارز بعدی که میخوام روش خرید کنم بازم پروژه آمریکاییه و میخوام پوزیشن در واقع میان مدت اثبات روش باز کنم. چیه؟ دوج رو من به نظرم الان اگر بیام یه پوزیشن اثبات $50 باز کنم برام مناسب، سریع هم خرید و اینجا اگر بریم تو سل میبینید 138 تا دوج دارم و اوردرش رو میذارم روی مثلا
$1.5 چون فکر میکنم به اونجا برسه. $50 هم میشه $208. باور کنید 3 ماه دیگه بیدار میشم میبینم مثلا خودتون رو بذارید جای کسی که کل داراییش $1000 یهو میبینم $50 هم کردم $208. مدیریت سرمایه اینجوریه، یعنی اتفاقات تو بازار همیشه داره میفته. برید هیستوری چارتو ببینید. پس $50 هم میذارم برای ریزشش اگر بیاد تا 33 سنت. $50 151 دوج میشه. اوکی، این $100 هم مشخص شد. چقدر میمونه؟ یه $100 دیگه میمونه که همیشه تو اثبات نقدم. اگر بازار یه اصلاح سنگین دوباره بخوره یا یه اصلاح 20% بخوره، میام چیکار میکنم با اون $100؟ مثلا این دفعه فکر کنم آداب خرم اتفاق خوبیه، پس بیام براش برنامه ریزی میکنم. اون $100 به نظر من بهتره که کاردانو بشه، چون اینم پروژه آمریکایی در واقع داره میشه. آمریکایی نیست ولی خوب داره رشد میکنه. کاردانو رو من همینجا روی مثلا 88 یه اوردر میذارم و $50 هم کاردانو میذارم بخره. میام یه دونه هم میم کوین میذارم تو سبدم که به نظرم شیب میتونه مناسب باشه. رقمش الان 4 تا 0 قیمتش 20. من میام چارتش هم دیدم قبلا، اینو چارتا اینا رو چک کردم که بهتون میگم. من شیبو فکر میکنم اگر بیاد یه ورود به من رو 17 بده عالیه. پس اینجا حواستون به صفرا باشه، یه موقع اشتباه نکنید. 17 $50 هم میذارم برای شیب. ببین $50 اون $100 که تو اثبات قرار بود نقد باشم و اومدم 2 تا $50 کردم، 2 تا اوردر با فاصله گذاشتم روی کاردانو و شیب برای اصلاح مثلا 30% از سقف قبلیشون یا 40%. یعنی اونم میام روش ریسک میکنم چون بازار سعودی دارم این کار میکنم. تکلیف سبد اثبات و هولدم مشخص شد. الان پوزیشن هایی که باز دارم میام مدت XRP و دوجن 2 پله خریدم و 2 تا هم اوردر برای اصلاحاتشون گذاشتم و اومدم چیکار کردم؟ ارز اصلیم رو XRP در نظر گرفتم و اومدم 2 تا اوردرم گذاشتم 2 تا $50 روی کاردانو و شیب برای بلند مدت که اون قرار بود $100 همیشه توی چیز نقد باشم دیگه. 2 تا اوردر اون پایین گذاشتم که احتمالاً اگر بازار همینجوری بخواد ادامه بده یه شادو بزنه اوردرهای منو برداره سری میام تو سود و نقدینگیه پس سر جاشه. $300 رفت. چقدر میمونه؟ $700 دیگه. از این $700 قرار شد فعلا یه $300 یا 1/3 رو نقد بمونیم، یه $100 هم جاری بمونیم. یعنی این $300 رو برمیگردونم به ولت، بریم برش گردونیم به ولت. خب من اینجا ابتدا ولتم رو کانکت میکنم، کانکت رو میزنم، برمیگردیم به سروش و ولت من کانکت. ترانسفر رو میزنم، از اینو سویچ میکنم، از اثبات ولتم میخوام $300 USDT بزنم به در واقع تراست ولت هم که این بمونه تو ولت. یه ایمیل وریفیکیشن میاد. خب کد رو باز میکنم، آخرین کده. بله اینو کپی میکنم و اینجا پیست میکنم و تراکنش ثبت میشه. با فی 0 من این تراکنش رو انجام میدم، یعنی هیچ فی از من این تراکنش برداشت نمیگیره. ببینید که 300 تا پندینگه، منتظر میمونیم تا انجام بشه. خب از اینجا مهم اینه که از این موجودیم کم شد و دیگه الان قاطی نمی‌کنیم. $100 هم که همیشه در گردش، اصلا دست به این نمیزنم. اینم میتونستم بفرستم تو ولت ولی اینجا باشه اوکیه. $100 همیشه در گردشه و یه $300 هم میمونه که میفرستمش توی چی؟ توی فیوچرز. و $300 هم میمونه برای فیوچرز که وقتی فیوچرز رام بشه به راحتی انتقالش میدم به ولت فیوچرز و اونجا براش برنامه‌ریزی رو شروع میکنم که از 2 هفته 3 هفته دیگه تقریبا قضیه جذاب میشه و فیوچرز میاد و میتونیم بهتره کنیم. اینجا هم که بچه‌ها دارن سیگنال میذارن، سیگنال های متعددی هست، میتونیم اینجا فیلتر کنیم بگیم فقط بای، فقط سل. اوه اینو نگاه، رو ترامپ چقدر تو ضرره، استاپش هم خورده فکر کنم. و اکتیو یا کلوز، سل اکتیو، سل کلوز مثلا، و میتونیم اینجا فیلتر کنیم دیگه.
و همه سیگنال ها رو ببینیم. مثلا دوج رو ببینیم کسی سیگنال داده، آره من خودم هم یه سیگنال دادم رو دوج و اینجا میتونید ببینید اینتریاش و تارگت هاش و سیگنال خوانی رو هم بهتون یاد میدم، مخصوصا تو فیوچرز. سیگنال های دوج هم میبینید هر کی داده تقریبا تو سودای خوب بوده و بستن خیلیاش. خب امیدوارم که این آموزش تا اینجای کار به دردتون بخوره. تراکنشمونم تو پندینگه ولی من فکر میکنم دیگه رسیده به ولتمون. بله رسیده، احتمالا رسیده، اینا شد 1400 تا. امیدوارم که این اصل مهم رو همیشه تو بازار رعایت کنید و بهتره کنید. یادتون نره که این دوره رو تا میتونید اشتراک گذاری کنید، چون باور کنید دلیل تمام ضررها تو مارکت همینه. خب رسیدیم به بخش سوالات متداولی که توی قسمت اول پرسیدید. تو این قسمت هم هر سوالی دارید زیر خودش میتونید توی قسمت کامنت ها بپرسید. اولین سوال پرتکراری که تو قسمت قبلی پرسیدید این بوده که آیا زبان فارسی اضافه میشه یا نه؟ بله 100% اضافه میشه. زمانش رو نمیدونم بچه‌ها. پلتفرم سروش پلتفرم در حال توسعه است. ما یه تیم 90 نفره بودیم، الان هی داریم بیشتر هم میشیم و سخت داریم روش کار میکنیم. پروژه بسیار بزرگیه و در حال توسعه است و با سرعت هم اگه ببینید هی داریم آپدیت میدیم، ولی من فکر میکنم توی 1-2 ماه آینده زبان فارسی هم بهش اضافه بشه. سوال دوم، آیا با آی پی داخل میتونیم باش کار کنیم؟ بله میتونید، فقط برای بخش وب تری همونجوری که تو آموزش گفتم باید آی پی تون عوض کنید، چون کلا وب تری توی داخل زیاد جواب نمیده، با آی پی داخل کار نمیکنه. سوال سوم، آیا بدون احراز هویت یا بدون نگرانی میتونیم بهش پول واریز کنیم و شروع به ترید کنیم؟ بله میتونید، ولی بهتره اگر از صرافی‌های داخلی این کارو میکنید بفرستید اول به صرافی خارجی واسط یا بهترین گزینه تراست والت و از تراست والت بریزید به صرافی سروش. این توصیه من به شماست. سوال پرکاربرد بعدی اینه که چرا SSE توی صرافی سروش هنوز نیومده؟ بچه‌ها صرافی سروش فقط یه صرافی نیست، یه پروژه بلاک چینی و الان دیگه سوشال فای شده که راجع به سوشال فای مفصل صحبت کردم و باز هم کار داریم راجبش خیلی صحبت میکنم، چون یه پلن درآمدی خیلی خوب برای همتون داره. SSE داره تمام کانترکت ها، اسمارت کانترکت ها و قراردادهای هوشمندش بروز میشه و قراردادهای هوشمند جدیدی نوشته میشه که کلا تمرکزش میره تو بخش دیفای و تو سروش اپ شما میتونید استیکش کنید، بخرید، بفروشید، ماینش کنید و خیلی قابلیت ها خواهد داشت. پس باید یه ذره صبوری کنید که بهش اضافه میشه و خرید و فروشش هم فعال میشه. سوال بعدی این که کی ماینینگ شروع میشه؟ الان که شما دارید اکتیو تایمتون رو بالا میبرید تو اپ و همینجور تایم میگذرونید یا تولید محتوا میکنید تو پلتفرم آیدیاز، پست میذارید، سیگنال میذارید، دارید ریت میگیرید و AI ما داره شما رو رصد میکنه و آروم آروم توی ورژن های بعدی او میبینیم مثلا توی پروفایلتون تعداد توکن هایی که ماین کردید اضافه خواهد شد و میتونید ببینیدش. پس الان تا میتونید فعالیت مفید داشته باشید، سوالات دیگران رو پاسخ بدید، اگر میدونید در پست ها تعامل داشته باشید، لایک، کامنت، سعی کنید یه فرد فعال و اکتیو باشید، رفتار اسپم گونه، رفتار تبلیغاتی اصلا نداشته باشید، چون پلتفرم الگوریتماش حساسه و شما رو ممکنه ریتتون رو بیاره پایین. واقعا هر کسی که تو این پلتفرم فعالیت کنه و بقیه کمک کنه، محتوای خوب تولید کنه، پاسخ بقیه رو بده، میتونه رشد کنه. سوال آخر اینه که آیا با سرمایه‌های کم هم میشه با این دوره رو شروع کرد و توش رشد کرد؟ بله 100%. این دوره برای همه جواب میده. ببینید یه سری تجربیات، یه سری اصول و دانشی هست که ما داریم بهتون انتقال میدیم و شما همون اصول رو چه رو $100 چه رو $1000 چه رو $100 میلیون میتونید پیاده سازی کنید و بهتون قول میدم که اگر قدم به قدم پیش برید نتیجه میگیرید. فقط وقتی آموزش میبینید، من خودم اینجوری بودم همیشه، برای همین مطالب رو عمیق درک میکنم. وقتی آموزش میبینید تمرکز کنید و به جزئیات دقت کنید و با دقت ببینید آموزش رو. سرسری و جلو زدن و اینا جواب نمیده، چون آموزش های اینجوری که تخصصی هستن سعی کنید تمام جزئیات رو ببینید. دمتون گرم، موفق و پیروز باشید. سوالاتتون رو برای این قسمت تو کامنت ها بپرسید.